در دل کویر بی پایان، شتر جوانی تنها قدم میزد. خورشید سوزان بر شنها میتابید و هر نفسی سنگین تر میشد. روزها بود که کاروانش را گم کرده بود و تنها رد پای محو در شنها امیدی برایش باقی گذاشته بود. شب که فرا رسید، ستاره‌ها بر آسمان درخشیدند و او با چشمانی خسته به نورشان دل بست. ناگهان صدای زوزه گرگ از دور شنیده شد، قلبش لرزید، اما پاهایش همچنان پیش رفتند. صبحگاه، نسیم ملایمی وزید و بوی آب را با خود آورد. شتر با آخرین توانش دوید و در دوردست نخل‌های سبز نمایان شدند. نزدیکتر که شد، دید کاروانی در سایه درختان خیمه زده است. چوپانی پیر به استقبالش آمد، دستی بر گردنش کشید و آب خنک در کاسه‌ای ریخت. شتر جوان با اشک شوق نوشید و فهمید که حتی در سخت‌ترین لحظه‌ها امید می‌تواند راه را روشن کند. حتما لایک و سابسکرایب یادت نره.